اگه یه روز اینو به تو گوش من صدا کنه دوباره باز غمت بیاد که منو مبتلا کنه که بازم دلت میخواد یار یکدیگر باشیم به سال ایوم قدیم بشینیم و سهر باشیم. سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. مرسی از اینکه از ما حمایت میکنید. ما امشب اومدیم به خیابون ستارخان یا همون خیابون تاج قدیم. اینجا کلی رستوران و فستفودی هستش که همیشه شبها شلوغ میشه. گفتیم که یه ویدیو بگیریم تا شما هم حس و حال این قسمت از شهر تهران رو ببینید. امشب جمعه 20 ژانویه است و ساعت هم نزدیک به 10 شبه. بدم بخوره؟ اینجا رستوران نشاط، فکر کنم خیلیاتون بشناسین. یکی از معروف ترین رستوران های این منطقه است که اگه پنجشنبه و جمعه شبا مخصوصا به اینجا بیاین همینقدر شلوغه. کرده بودی؟
بیاد خوبی داره چیه؟ اینجا هم یه آش فروشی معروفه که بریم از نزدیک هم داخلشو ببینیم. کاریش نباشه بزار درد تو دواشه بره توی تمام جونم که باز برات باز بخونم که باز برات آواز بخونم اگه یه روز این نوم تو گوش من صدا کنه دوباره باز غمت بیاد که منو مبتلا
کاریش نباشه بزار درد تو دماشه بره توی تموم جونم که باز برات باز بخونم که باز برات باز بخونم اگه بازم دلت میخواد یار یکدیگر باشیم به سال ایوم قدیم بشینیم و سر پاشیم باید دلت رنگی بگیره دوباره آهنگی بگیره رنگ اون دیاری که توش منو تنها نذاری قیمت یه سری از غذاها رو بهتون بگم. همبرگر 75,000 تومنه، فیله سوخاری 115,000 تومنه، چیزبرگر هم 135,000 تومنه. تقریبا به دلار بخوام بگم، دارم نگاه میکنم قیمت غذاها رو، یه چیزی بین $2 تا تقریبا 4-5 دلاره. ما الان اومدیم به این طرف از خیابون. این طرف بیشتر بستنی و آب میوه فروشیه تا رستوران و فست فود. برای اینکه به اینجا بیاین بهترین و نزدیکترین راه استفاده از ایستگاه متروی توحید هستش که با 3-4 دقیقه پیاده روی به اینجا میرسین. کلا دسترسی این منطقه تهران خیلی خوبه و اتوبوس ها و تاکسی های زیادی به این خیابون ستارخان میان و کلا به راحتی میتونید به اینجا بیاین. اینجا هم شیرینی‌های ترکیه‌ای و استانبولی مثل کنوفه رو درست میکنن و میفروشن. کلا تو سالهای اخیر خیلی من دیدم که یه همچین رستورانایی که شیرینی‌های ترکیه‌ای بخوان درست کنن و بفروشن خیلی زیاد شده تو تهران. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. ما همه سعی تلاشمون رو میکنیم که کیفیت ویدیوها بالا باشه و شما لذت ببرید. امیدواریم که همینطور هم بوده باشه. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.